کلیسای نوتردام پاریس یکی از معروفترین بناهای تاریخی و مذهبی دنیا بعد از یه بازسازی خیلی وسیع که 5 سال و نیم طول کشید توی دسامبر 2024 دوباره به روی عموم باز شد. این کلیسا که سال 2019 دچار یه آتش‌سوزی ویرانگر شده بود، با تلاش گروهی از متخصصا و هنرمندا از سرتاسر جهان بازسازی شده و حالا با تلفیقی از سنت و مدرنیته دوباره توی پاریس می‌درخشه. من این شانس رو داشتم که در اولین روزی که بازدید عمومی از این کلیسا فراهم شد برم و از داخل این کلیسا بازدید بکنم تا ببینم چه تغییراتی کرده و چه اتفاقاتی افتاده. یکی از جذابترین تغییرات کلیسا طراحی‌های مدرنیه که بهش اضافه شده. مثلا توی ورودی یه حوضچه آب مقدس قرار داده شده که ترکیبی از مرمر و برنزه و توسط هنرمند فرانسوی گیوم باردت طراحی شده. نقش و نگارای برگ و ریشه روی پایه‌هاش نمادی از ارتباط انسان و طبیعته و حس معنویت رو توی نگاه اول تقویت میکنه. حوضچه اصلی آب مقدس هم که نزدیک محرابه روی 3 تا سنگ به شکل سپر قرار داره که به زیبایی نماد تأسیس مقدس رو نشون میده. تغییرات توی کلیسا خیلی وسیعه. مثلا مبلمانا و صندلی‌ها کاملا تغییر کردن و طراحی مدرن و راحت‌تری به خودشون گرفتن. بازدید کننده ها حالا میتونن با استفاده از کارت‌های بانکیشون یا کارت هوشمند شمع روشن کنن، تغییری که نشون دهنده هماهنگی کلیسا با فناوری‌های روزه. یکی از جالبترین جزئیات بازسازی حلقه‌ایه که توی سقف کلیسا درست همون جایی که آتش سوزی آغاز شد نصب شده. این حلقه نه تنها به عنوان یادبودی از این فاجعه است، بلکه نمادی از تولد دوباره برای این بنای تاریخیه. لباسای روحانیون کلیسا هم دستخوش تغییر شده. این لباسا توسط یه طراح برجسته فرانسوی با الهام از سنت‌های تاریخی و سبک‌های مدرن طراحی شده. فرم‌هایی از رنگ که به سمت مرکز لباس که یک صلیب طلایی رنگ هست در حال حرکتن. این باعث شده که تغییر نه تنها توی معماری کلیسا بلکه حتی توی جزئیات کوچیک هم به چشم بیاد و بازتابی از هنر خلاقیت باشه. شیشه‌های رنگی معروف کلیسا که 3 تاست و به رز معروفن و قدمتشون تقریبا نزدیک به 800 ساله به طور کامل تمیز و بازسازی شدن. این شیشه‌ها با طرح‌های پیچیده‌شون همچنان داستانای کتاب مقدس رو روایت میکنن و نور خورشید وقتی که ازشون عبور میکنه واقعا جلوه خیره کننده ایجاد میکنه. نقش برجسته‌های چوبی که دور محراب قرار داره هم بازسازی شدن، تمیز شدن و تاریخ غنی این بنای مقدس رو به تصویر میکشن. توی بخش از کلیسا یادبودی به افتخار آتش‌نشانایی که برای مهار آتش تلاش کردن قرار داده شده که نه تنها نشونی از قدردانی از فداکاری این قهرمانانه بلکه بازدید کننده ها رو به یاد اهمیت حفاظت از این میراث جهانی میندازه. نوتردام یا بانوی ما فقط یک کلیسا نیست بلکه قلب تپنده پاریسه، یکی از برجسته ترین نمادهای فرهنگی دنیاست. از قرون وسطا تا امروز این کلیسا شاهد رویدادهای مهم تاریخی بوده و مکانی برای تجمع، عبادت و الهام بخشی مردم بوده. بازگشایی اون بعد از این همه سال نه تنها به معنای بازگردوندن یکی از بزرگترین آثار معماری دنیاست بلکه پیامی از امید و همبستگی و قدرت انسان در برابر سختی‌ها رو همه ما منتقل میکنه.
خیلی خوشحالم که تونستم از اولین فرصتی که برای بازدید از این کلیسا به وجود اومد استفاده بکنم و البته باید تشکر بکنم از مجید عزیز، مجید محمد دوست و همکار عزیزم که تصویر برداری این کار رو انجام داد برام. لطفاً تو کانال یوتیوب من سابسکرایب بکنین تا از ماجراها و جاذبه ها و اتفاقاتی که مرتبط با گردشگری در سرتاسر دنیا میفته با خبر بشین.